قضاوت نکنید. تو حق نداری درباره هیچ کس قضاوت بکنی. احکم الحاکمین خودشه. اگه دوست داریش کمکش کن. تو حق نداری اگه شرابخوری داره شراب میخوره بگی این ملعون نجس شراب خورده، این جهنمیه. گریه و زاری و تواضع با معصیت خیلی بهتر از تکبر با عبادته. اونی که با نمازش مغروره، با 2 رکعت نماز و روزش مغروره، خیلی دورتره. آیا نمیترسی که فردا اون شرابخوار توبه بکنی بیاد جای تو با نمازت مغرورید، منت سر خدا و خلق خدا میذارید میرید جای اون؟ بعضی انسان ها پشت تسبیحشون قایم شدن، بعضی انسان ها پشت حجشون قایم شدن. طرف فکر میکنه وقتی رفت حاجی شد دیگه هر کاری دلش میخواد بکنه، یه مجوز حج رفتن. بعضی ها پشت نمازشون قایم شدن. هر کسی